اتفاق گیلاس آوردی بخوشی ها. حالا وقت آمد زنم میارم باید بودی میشه. أنا أدري منو جيا أدري منو جيا يعني أنا بس أقول لك إن أنطق عليه. برای خواهان که داخل حوزه منور هستند برای دوام نماز جماعت انشاءالله به دوام دارالواده شرفیاب شد. برای خشنود امام زمان علیه السلام تبدیل در ظهور حضرتش همه با هم بلند صلوات. باقیات و صالحاتی داشته باشند به نیت خودشون، به نیت اموات گذشتگانشون. هدیه هر قرآنی هم 200,000 تومان هست و میتونن انشاءالله عزیزان بعد از نماز عصر در خدمتشون هستیم. انشاءالله قبضی هست و به نام عزیزان صادر میشه و در اداره ما انشاءالله طبق همین قبضهایی که صادر میشه این لیبل ها و این برچسب‌هایی رو که آماده کردیم نام عزیزان رو انشاءالله روی اینها ثبت میکنیم و روی همون قرآنی که قرار هست وقف میشه به نام عزیزان انشاءالله این رو برای محافل، مجالس و مساجدی که لازم هست انشاءالله میفرستیم و تا زمانی که این قرآن خونده میشه، قرائت میشه، شاید 10 بار، 100 بار ختم میشه، ثوابی هم برای واقف عزیز و برای نیتی که داره انشاءالله خداوند متعال در نظر میگیرد. عزیزانی که مبلغ کمتری حالا میخوان مشارکت کنن مانعی نداره و این قبض‌ها ما از 50,000 تومان میتونیم انشاءالله قبض رو برای عزیزان صادر کنیم. وقف مشارکت و وقف قرآن یک وقف ممتاز ویژه‌ای هست که نسبت به سایر وقف‌ها یک اهمیت دیگه‌ای داره، چون هم بحث تلاوت قرآن هست، هم بحث خدمت به قرآن هست. و جمله آخری که عزیزان حرفم رو تمام کنم، چون در بقاع مختلف بنده حضور پیدا میکنم، امروز هم توفیق شد من خدمت عزیزان رسیدم. یه ظاهری در حین اینکه داشتن قبضی رو یادداشت میکردیم براشون وقت قرآن انجام میدن، یک بیت شعری به زبانشون جاری شد. من ازشون خواستم بلندتر بگن من هم متوجه بشم که چی گفتن. ایشون این بیت شعر به زبانشون جاری شد که خیر از قصه و غمها جداست و از گرفتاری های عالم رهاست. بشنو این نکته را از جان و دل، وقف قرآن بهترین وقف هاست. جهت تعجیل در ظهور و فرج آقا امام زمان صلوات خدا. خب بهرام شده فرماشت حضرت سفارا انشاءالله که آماده میشیم برای نماز عصر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم اس وقت موجود ہیں مشهد مقدس میں امام زادگان مولا یاسر علیہ السلام اور مولا ناصر علیہ السلام کے گڑی کے پاس موجود ہیں. जी इमाम रजा वाला पढ़ता है ना, तो दोनों भाई हैं ये सही. दुआ करता हूँ कि परवरदिगार
ہم سب کی تمام مرادیں وہاں کے جہاں معصومین علیہ السلام اور وہاں کے جناب یاسر علیہ السلام اور جناب ناصر علیہ السلام قبول و منظور فرمائیں، اور ہم سب کو تمام زیارات مقامات مقدس سے شرف ہونے کی توفیق عنایت فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔